بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی سیدنا رسول الله و علی آله و اصحابه و من والاه. اما بعد، بینندگان عزیز و ارجمند، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما همچنین در مورد آداب اخوت و برادری صحبت میکنیم. مسئله اخوت و برادری در دین اسلام خیلی مهمه و به همین خاطر ما میبینیم بسیاری از آداب و حالتهایی داره که ما باید بدونیم این حالتها رو و رعایت بکنیم، چون برادری و اخوت خیلی خیلی مهم است و اسلام به اون اهمیت زیادی داده. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان باید با برادر مسلمانش همکاری بکنه در خیر، در راههای خیر و کارهای خیر. و وقتی که برادر مسلمان از شما میخواد که همکاری بکنید در کار خیری، شما پیش قدم شو. خداوند در قرآن کریم میفرماند و تعاونوا علی البر و التقوا، در کارهای خیر و تقوا و پرهیزگاری با همدیگر تعاون بکنید، همکاری بکنید و هرگز شما کوتاه نیا و پیش قدم شو و هرگز خلاصه برادر مسلمان تو تنها نذار که خودش در معصیت و گناه بیفته، بلکه شما او رو تشویق بکن، تشجیع بکن برای اینکه توبه بکنه، بیاد راه حق و پشتش بیست. نه اینکه به مجرد اینکه خطایی کرد رهاش کنی، نه، این برادری بهش نمیگن، این اخوت بهش نمیگن. اخوت اینه که شما پشتش محکم بیستید، تنهایش نذارید تا اینکه شیطان او رو گمراه کنه. حضرت عمر رضی الله عنه میفرماند اذا رأیتم اخا لکم زلة فسددوه ووفقوه وادعوا الله ان یتوب علیه ولا تکونوا اعوانا للشیطان علیه. میگن حضرت عمر میفرماند که اگر شما دیدید که برادر مسلمانی شما کوتاهی کرد، اشتباهی کرد، شما اون اشتباهش رو گزدد بکنید، فسددوه، راستش کنید، راهنماییش کنید، و وفقوه، راهنماییش کنید که موفق بشه و راه درست رو انتخاب بکنه. وادعوا الله ان یتوب علیه، و از خداوند بخواید که او رو ببخشد و توبهش رو قبول بکنه. ولا تکونوا اعوانا للشیطان علیه، هرگز شما با شیطان همکاری نکنید که بر علیه او کار بکنید، کمک شیطان ندید بر علیه او. شما باید مانع این بشید که شیطان او رو از راه بدر بکنه، نه اینکه شما کمک بکنید به شیطان تا اینکه بر او غلبه پیدا بکنه. نه، همکاری بکنید، همیاری بکنید. همچنین تلاش کردن از دیگر آداب اخوت، تلاش کردن برای نفع رساندن به برادر مسلمان، یعنی اینکه وظیفه هر انسان مسلمانه که نسبت به برادر مسلمانش تلاش بکنه که تا جایی که میتونه به اون نفع برسونه، هم در دین هم در دنیا، زیرا این یکی از حقوق برادری است. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماند من استطاع منکم ان ینفع اخاه فلینفعه، کسی که بتونه از شما به برادر مسلمانش نفعی برسونه، پس این کار رو بکنه و به اون نفعی برسوند. و این نفع رسوندن شامل هر چیزی میشه، نفع دنیوی و نفع دینی. ما نمیگیم که شما کمکش بکن بر کار خلاف و کار نادرست، نه، در کارهای حلال و کارهای مباح و درست. نه اینکه شما او رو یاری بکنید بر کار حرام، مثل شرابخواری و مثل سیگار کشیدن و مثلا تریاک کشیدن و اینها، نه، بر کار خیر، بر کار درست. همچنین از دیگر آداب اخوت و برادری ایثار کردن نسبت به برادر مسلمان. یعنی ایثار یعنی چی؟ یعنی او رو بر خودت ترجیح بدی. یعنی اگر شما ممکنه یک چیز خودت نیاز داشته باشی، برادر مسلمانت هم نیاز داشته باشه، شما او را بر خودت ترجیح میدید، برادر مسلمانت رو بر خودت ترجیح میدی.
این بهش میگن ایثار، از خودگذشتگی. یعنی شما خودت نیاز داری و برادر مسلمانت هم نیاز داره، ولی او رو مقدم میداری بر خودت، به او میدید این کار و این چیز رو. خداوند در قرآن کریم میفرمایند و یؤثرون علی انفسهم ولو کان بهم خصاصه. و یؤثرون علی انفسهم، و دیگران را بر خودشون ترجیح میدن، ولو کان بهم خصاصه، اگر هم خودشون واقعا نیازمند باشند و احتیاج داشته باشند. حالا اگر نتوانستی که ایثار بکنی و اونو بر خودت ترجیح بدی، خب لااقل شریکش کن، اون رو شریک کن در اون کار خیر و در اون چیز، اون چنان که برای خودت دوست داری. مثلا چیزی هست تو خودت نیاز داری، حالا نمیتونی که همهش رو بدی به اون و ایثار بکنی، لااقل قسمتش به او هم بده تا او هم استفاده‌ای ببرد. از دیگر آداب اخوت و برادری، نصیحت کردن نسبت به برادر مسلمان. اینجا ما نصیحت وقتی میگیم یعنی اخلاص داشتن نسبت به برادر مسلمان، زیرا اخلاص یا نصیحت کردن حقی از حقوق برادری است و بلکه دلیلی است بر این اخوت صادقانه و باید این که هر انسان مسلمانی به درستی برادر مسلمانشون نصیحت بکنه و راهنمایی بکنه به اون چه که برای دین و دنیا و آخرتش خوبه و با نفع هستش. رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرمایند الدین النصیحه. پیامبر صلی الله علیه و سلم فرمودند دین نصیحت است، دین اخلاص است. اصحاب سوال کردند قلنا لمن یا رسول الله، ای رسول خدا این نصیحت برای کیست؟ قال لله و لکتابه و لرسوله و ائمة المسلمین و عامته. این نصیحت، این اخلاص برای خداست. یعنی انسان باید خالصانه کاری که انجام میده، نصیحتی که انجام میده خالصانه برای خداوند باشه، و لکتابه برای کتابش باشه، قرآن باشه، خالصانه عمل بکنه، ولی رسولی خالصانه برای پیامبر باشه، و ائمة المسلمین و عامتهم، و همچنین ائمه مسلمین و عامه مسلمانان. انسان نسبت به همه باید این گونه اخلاص داشته باشه. وقتی که نصیحتی میکنه، پند و اندرزی میده، خالصانه فقط هدفش خداوند باشه، خالصانه هدفش قرآن باشه، خالصانه هدفش رسول خدا باشه یا ائمه مسلمین و عامتهم باشه. در حدیث دیگری ما داریم که و اذا استنصحک فانصح له، وقتی که برادر مسلمانت از تو نصیحتی میخواد، راهنمایی میخواد، به درستی او رو راهنمایی کن. همچنین از دیگر آداب اخوت و برادری حسن ظن داشتن نسبت به برادران مسلمان. هرگز ظن و گمان بد به کسی نبریم که بگیم حالا نه این هدفش اینه، ظن بد ببریم، گمان بد ببریم. نه، انسان مسلمان هرگز این کارا رو انجام نمیده، بلکه حسن ظن باید داشته باشه و باید قلبش پاک باشه از این امور نسبت به برادر مسلمانش. زیرا رسول خدا صلی الله علیه و سلم میفرماند ایاکم و الظن فان الظن اکذب الحدیث. شما را بر حذر میدارم از ظن و گمان،
زیرا فان الظن اکذب الحدیث، زیرا ظن و گمان بدترین دروغ، اکذب الحدیث دروغترین سخنان چیه؟ گمان هست، ظن هست. پس انسان نباید ظن و گمان بد ببرد و خداوند در قرآن کریم میفرمایند ان بعد الظن اثم، به درستی که بعضی از این ظن و گمان ها واقعا گناه است، انسان نسبت به دیگران ظن و گمان بد ببرد. همچنین از دیگر آداب اخوت و برادری قبول کردن دعوت هست. برادر مسلمان از تو دعوتی کرد و اجابت میکنی و قبول میکنی. حالا ممکنه مشغول باشی نه، ولی خب باید این دعوت رو قبول بکنی، مگر اینکه این دعوت شما میدونید که چیز حرامی است، جایی است که کارهای حرامی ممکنه صورت بگیره. در این صورت درست نیست که شما حضور پیدا بکنید و بیایید و بهش هم میگید که به این خاطر و به این سبب من نمیام، چون این کار خلاف داره صورت میگیره. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که انسان اگر برادر مسلمانش بیمار شد به عیادتش بره. عیادت مریض، عیادت بیمار نزد خداوند اجر بسیار عظیمی داره. پیامبر علیه السلام میفرمایند که ما من مسلم یعود مسلما غدوة الا صلى عليه 70,000 ملك حتى يمسي و ان عاده عشية صلى عليه 70,000 ملك حتى يصبح وكان له خریف فی الجنه. یعنی اگر هر انسان مسلمانی اگر از برادر مسلمانش عیادت بکند به هنگام صبحگاه، 70,000 فرشته تا غروب بر او درود میفرستند. و این عاده عشیة، و اگر شبانگام او رو زیارت کرد، باز 70,000 ملک تا صبحگاه، تا اینکه صبح بشه، بر او درود میفرستند. و کان له خریف فی الجنه، و او انگار در باغهای بهشت داره میوه های بهشتی میچیند. پس چقدر اجر عظیم، اجر فراوان هست این عمل. 70,000 فرشته بر شما درود میفرسته به خاطر زیارت این بیمار. 70,000 فرشته صبحگاه تا غروب، اگر شب باشه از شامگاه تا صبح. از دیگر آداب اخوت و برادری اصلاح بین ذات هست. آشتی دادن بین دو برادر متخاصم و بین دو برادری که با هم دیگر دلگیری دارند. رسول خدا صلی الله علیه و آله میفرماند الا اخبرکم بافضل من درجه الصیام والصلاه والصدقه قالوا بلى یا رسول الله قال اصلاح ذات البین فان فساد ذات البین هی الحالقه. میگه آیا به شما خبر ندهم از اون چی که بهتر است از درجه روزدار و نمازکار و صدقه دادن؟ گفتن بله ای رسول خدا. فرمودن اصلاح ذات البین، اصلاح ذات بین از اینه که تو روزدار و نمازکار و صدقه دهنده باشی بهتره، چون اون فقط منفعتش به خودت میرسه، ولی این منفعت عمومی داره. اصلاح ذات بین، چون پیامبر صلی الله علیه و آله فان فساد ذات البین هی الحالقه، زیرا فساد بین دو برادر یا بین دو طایفه این هست که حالقه هست، نابود کننده هست. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که هرگز
اگر کار خیری انجام میدی، کار خوبی میکنی و حالا نیکی میکنی برادر مسلمانت، منت نذار. خداوند در قرآن کریم میفرماید لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذی، هرگز صدقات خود را با منت و اذیت و آزار باطل نکنید. پس دقت بکنید، این کار که منت بذاری، بله من این کار رو برات کردم، یادته؟ به منت بذاری رو سرش، من این کار بود برات کردم، اگر من نبودم بدبخت بودی، این وقت نابود میشودی، یا من بودم چی کارا برات کردم، حالا داری این کارا میکنی. این منت گذاشتن فایده نداره، شما دارید باطل میکنید اون کار خیری که دارید انجام میدید. پیامبر علیه السلام در حدیث صحیح میفرمایند که ثلاثة لا یکلمهم الله یوم القیامة ولا ینظر الیهم ولا یزکیهم ولهم عذاب علیم. سه کس هستند که در فردای قیامت خداوند هرگز با آنها سخن نمیگه، هرگز نگاه اونها نمیکنه و هرگز اونها را تزکیه نمیکنه و عذاب دردناکی در انتظار اونهاست. و 3 بار رسول خدا اینو تکرار کردن. ابوذر میگه که خوابوا و خسروا من هم یا رسول الله، واقعا اینها ذلیل و خوار اینها هستن. کی هستن اینها؟ پیامبر صلی الله علیه و آله فرموده المسبل والمنان والمنفق سلعته بالحلف الكاذب. المسبل کسی که از روی تکبر لباسش روی زمین کشیده بشه. والمنان کسی که منت میذاره، منت گذاشتن کسی که کار خیری انجام داده و هی میاد منت میذاره بر روی سر اون کسانی که اون کار براشون انجام داده. و المنفق سلعته بالحلف الكاذب، و کسی که کالاش رو فقط با قسم دروغ رواج میده. قسم دروغ میخوره که بله این کالای اصلی است، میفهمه که حالا چینی است ولی میگه به خدا این انگلیسی اصله، به خدا این ژاپنی اصله، به خدا این اسپانیایی اصلی است. قسم میخوره و با قسم خوردنش اون کالای خودش رو رواج میده. اینها در فردای قیامت نصیبی ندارند. قسم خوردن به دروغ. از دیگر آداب اخوت و برادری اینه که هرگز اگر کسی اومد و خبرهای نادرستی برای شما آورد و فوراً قبول نکن که اون شخص ممکنه بخواد بین شما و بین برادر مسلمانت اختلاف ایجاد بکنه و دو دستگی ایجاد بکنه و این دوستیتون رو به هم بزنه، چون انسان حسودی است، انسانی است که نمیتونه این برادری شما رو ببینه. پس هرگز هر چیزی که میشنوید فوراً باور نکنید تا اینکه تحقیق بکنید. خداوند در قرآن کریم میفرماید یا ایها الذین آمنوا ان جاءکم فاسق بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمین. ای کسانی که ایمان آورده اید، اگر انسان فاسقی خبری برای شما آورد، فتبینوا، دقت کنید و این خبر رو در موردش تحقیق کنید که مبادا ان تصیبوا قوما بجهاله، این که قومی را با از روی نادانی و جهالت مورد اصابت قرار بدید و در مورد اونها جفایی بکنید و بعد شما دیگه پشیمان بشید بعد از این کاری که به حساب انجام دادید. تا دیداری دیگر و برنامه دیگر همه شما رو به خداوند بزرگ میسپارم. آخر دعوانا ان الحمدلله رب العالمین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.